بسم الله الرحمن الرحیم. یکی از آیاتی که در این صفحه بود این است که و من یعش عن ذکر الرحمن نقیض له شیطانا فهو له قرین. انسان هر مقداری که رابطش با خدا سست بشه و قطع بشه، به همون مقدار رابطش با شیطان محکم شده. به جایی میرسد که ابتدا شیطان فقط او رو وسوسه میکند از ابتدا، اما سلطه‌ای ندارد. کم کم این وسوسه به جایی میرسد که میتواند بر بعضی از لحظات او سلطه پیدا بکند. کم کم او رو مس میکند. تعبیر قرآن است که مس طائف من الشیطان، که در دور او میچرخه. تعبیر طائف من الشیطان، که اینقدر میچرخه تا راه نفوذ پیدا بکند، رها نمیکنه. طائف من الشیطان، که دور او تا راه مس میکند. بعد کم کم او رو در حقیقت میتونه در درونش لانه بکند، یواش یواش. همینجور ادامه پیدا میکنه تا اینکه میشود ولی شیطان. اینجا تعبیر قرآن این است که و من یعش عن ذکر الرحمن، هر کسی از این خودش رو دور بکند، از ذکر الرحمن خودش رو دور بکند، از این دوری کند، نقیض له شیطانا، این شیطانی بر او گماشته می شود و قرار داده فهو له قرین، دیگه جدایی ندارد با همه. چون از خدا دور شد، شیطان به او نزدیک شد. هر لحظه از وجودمون از خدا دور باشیم، همون لحظه قرین شیطانیم، خالی نیست. که ثمرش همون معیشت زن، که دیگه اونم یکی از ثمراتش معیشت زن، که گره در گره، پیچ در پیچ. زندگی انسان زندگی سخت میشه، پیچ و خم زندگی، فشارها. اون وقت کسی که با خدا محشوره، زندگیش زندگی آسان است. آسان است یعنی خدا پشتیبانش تو همه جا، تنهایی احساس نه. این فهو له قرین، که شیطان برای قرین. اگر شیطان قرین نباشد، خدا با او قرین است. خدا هم نشینشه. انا جلیس و من جالسنی. خیلی زیباست که این حواسمون باشه تو هر لحظمون. اگر خالی از خدا باشه، همراه شیطانه.